فعالیت‌هایی که در مورد فضای سبز و درخت و گیاه و محیط زیست و جنگل و بقیه انجام میگیره، اینها فعالیت‌های دینی است، اینها فعالیت‌های انقلابی است. جوانهای عزیز ما نباید گمان کنند که مسئله محیط زیست یه مسئله تزیینی و تجملاتی و زیادی است. نه، یه مسئله اساسی و مهمی است که در شرع و قانون آمده.